گفتن که و دلیل قوله تعالی و ان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احدا. دلیل قول الله تعالی است که مسجدها از آن الله است، پس همراهی الله تعالی دیگر کسی را عبادت نکنید. مسجدها از آن الله است، زمین ها از آن الله نیست، خانه ها از آن الله نیست، دیگر غیر مسجد دیگر جاها از آن الله نیست، همه جا از آن الله است. و ان المساجد لله، مسجدها از آن الله است. برای چی مسجدها را خانه های الله گفته میشد؟ برای اینکه در آن جاها الله تعالی بیشتر و بسیارتر ذکر کرده میشد. فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر اسمه، در خانه هایی که الله تعالی امر کرده است که آن خانه ها عمارتش بلند برداشته شود و نام الله تعالی در آنجا ذکر کرده شود. از آن گفته می شود، قرائت قرآن کرده می شود، نماز خوانده می شود، امری به معروف و تعلیم علم و سخن الله تفسیر کرده می شود. برای همینم خانه های الله، مسجد های الله گفته می شود. اضافه تشریف و تکریم. این اضافه وقتی که مسجد از آن الله میگوییم، حالا که زمین از آن الله است، درخت از آن الله است، ما از آن الله هستیم، وقتی که مسجد به الله نسبت میدهیم معناش این است که اضافه تشریف و تکریم. مسجد الله، مسجد به الله اضافه کردیم، اضافه اکرام و شرف، بزرگی، برای اینکه در اینجا الله تعالی بیشتر ذکر کرده میشه. برای چی الله تعالی که مسجدها از آن الله است، پس شما همراهی الله تعالی غیر الله تعالی را عبادت نکنید. یعنی اقلا او شرک در غیر مسجد شرک است، لیکن در داخل مسجد با گناهش عظیمتر است. افسوس که در داخل مسجدها شرک را میبینیم. مسجد کربلا در آمدیم، در داخل مسجد قبر حضرت حسین ساخته‌اند، هم مردم نماز خوانده ایستاده‌اند، هم قبر هست و آمده به قبر حسین سجده میکنند و یا حسین اغیثنی، به گوشم به چشمم دیدم، به گوشم شنیدم چندین نفر یا حسین اغیثنی، ای حسین برای من یاری ده، ای حسین برای من یاری ده. حضرت حسین گذشتن رفتن، زنده باشنم چقدر یاردم کرده میتونن. غالبا آنها شخصیت هایی که بودن که پول و مال بسیار نداشتن. اون پولی مال میخواد چیز است که دادن گیره تمام میشه آخر. چی میتیم دیگر؟ باید الله تعالی رو پرستش کرد. و در مسجد عبادت به معنای شرک آوردن فقط اینه که غیر الله پرستش کنید. حلال کرده غیر الله اگر در مسجد حرام گویید و حرام کرده الله حلال گویید و حلال کرده الله حرام گویید، این هم شرک است. چون که دیگر کس و حرام کرده است، حلال الله شما برآمدید گپی دیگر کس برآمد دارید در خانه الله، برای جان که سخن الله رسانید سخن دیگر کس گفته ایستادید، با مخالف ضد سخن الله است. این از شرک.